سلام خدمت مهندسین عزیز. در خدمتون هستیم با حل یکی از سوالات آزمون طراحی اسفند 402. در مسئله میگه که پروژه‌ای با توان مصرفی 600 کیلووات مفروض است. توان رکیب جذب شده از طریق شبکه توزیع برق 160 کیلووات، یعنی خود شبکه توزیع به ما 160 کیلووات برای تامین راکتیو میده و بانک خازن هم 240 کیلووات ظرفیت داریم. ضروری توان اولیه این پروژه چقدر می باشد؟ خب ما اینجا اولین مفهومی که از سوال برداریم این که هیچ خازنی توی مدار نیست، پس یعنی کوسینوس فی اولیه‌مون چقدره؟ خب برای پیدا کردن کوسینوس فی اولیه ما یک فرمولی داریم Q برابر است با P ضرب در تانژانت فی، که اگر تانژانت فی رو بخوایم می شود Q به P. خب ما از مجموع این دوتا کیلووار متوجه میشیم که 400 کیلووار کسریه، پس به جای Q عدد 400 رو میذاریم و توان اونم که 600 کیلووات، که اگر این حاصل رو حساب کنیم به عدد 66 صدم میرسیم. اینجا باید درجه رو پیدا کنیم. برای پیدا کردن درجه آرک تانژانت فی با ماشین حساب کنیم میشه 33.6 درجه. خب پس درجهمون شد 33.6. کوسینوس 33.6 با ماشین حساب اگر حساب کنیم میشه 83 پس گزینه 2 مشخص میشه. در قسمت دوم سوال گفته ضریب توان تصحیح شده این پروژه چقدر می باشد. یعنی اگر ما اون 160 کیلوواری که از شبکه رو میگیریم اون موقع چقدره، که باز هم از همین فرمول بالا استفاده میکنیم. تانژانت یعنی همون میتونیم حالا یه روش جلوتر، تانژانت فی برابر است با کیو به پی. اینجا کیو ما 160. خب اینجا 160 تقسیم بر 600 میشه، که اگر اینو با ماشین حساب کنیم به عدد 266,000 میرسیم. آرک تانژانت 266,000 می شود 14.9 درجه. اینجا کوسینوس 14.9 برابر میشه با 966,000 که تقریبا همون 97 صدمه. پس تو سوال 23 گزینه 1 درسته. اتفاقا این مسئله خوبی است که ما در مورد مثلث توان هم صحبت کنیم. مثلث توان این اگر بردار Q باشه، اینم بردار P یا توان اون باشه، این بردار S یا توان ظاهریمون هست. وقتی ما اون 400 کیلووات خازن رو داریم، بردار S به این سمت میاد و وقتی اون 160 شبکه رو میذاریم تقریبا هیچ وقت صفر نمیشه، ولی خب به صفر نزدیک میشه. این مفهوم مثلث توان بعد از خازن گذاری است. ممنون که همراه بودید. ممنون، تشکر.